در روز اول معرکه دعوت جوانان به خدمت حربی 10 نفر جوانان وطندوست ناحیه نوسیر خسرو با مقصد ادا نمودن قرض مردانگی خویش در نزد وطن مادر به کمیسریات حربی ناحیه حاضر شدند. طور در مراسم تنتنوی گسیل دعوت شوندگان به خدمت حربی ذکر گردید، چون آنها همسالات تعداد کفایه جوانان وطندوست این ناحیه دوردست کشور اختیاراً بهر حفظ مرز و بوم وطن عزیزمان به خدمت مادر وطن میروند. مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه نوسیر خسرو در مراسم تنتنوی بخشیده به سفربرکنی جوانان به خدمت حربی از فعالنوکی دعوت شوندگان برای آمادگی به خدمت در صف قوای مسلح کشور اظهار منتداری نموده، سهم کمیسریات حربی، پدر و مادران، مؤسسه‌های تعلیمی، اینچنین بخش کار با جوانان و دیگر مسئولین مربوطه را در تربیت جوانان در روحیه وطندوستی و احساس بلند مسئولیت شناسی در حفظ مرز و بوم کشور مهم و سریع‌وقتی ارزیابی کردند. ضمن گسیل نوسکران رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه نوسیر خسرو ذکر داشتند که ارتش ملی برای جوانان مکتب حیات به حساب رفته، محض در سالهای ادای خدمت مادر وطن از مکتب بزرگ شجاعت و دلیری گذشته ماهیت مفهوم وطن و وطنداری و دیگر ارزش‌های مقدس را بیشتر و بهتر درک می‌نمایند. باعث خوشنودی است که نقشه دعوت تیرماهی جوانان به خدمت حربی در ناحیه نوسیر خسرو در روز اول دعوت 100% با سربلندانه اجرا گردید که این صداقت و محبت جوانان را نسبت به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و تاجیکستان جوان و صاحب استقلال نشان می‌دهد. یادآور شدن به مورد است که در ناحیه نوسیر خسرو طی سال‌های اخیر نقشه دعوت جوانان به صف قوای مسلح کشور در روز اول پورا اجرا گردیده ایستاده است که این عامل بیشتر جوانان را به خدمت حربی جلب می‌نماید. در چاره‌بینی تنتنوی گسیل نوسکران پدر و مادران آنها شرکت ورزیده ضمن سخنرانی خود خدمت به وطن را قرض جوانمردی فرزندان خویش دانسته، نو دعوت شوندگان را به خدمت صادقانه و حفظ هر پرچه خاک مقدس این سرزمین اجدادی هدایت نمودند. مراسم نامگذاری از جانب یک گروه مادران ضمن دعوت جوانان به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان در ناحیه نوسیر خسرو برگزار گردیده. در این ردیف برنامه کنسرتی صنعتکاران ناحیه که عبارت از سرود و ترانه‌های وطنداری بود، پیشنهادی مهمانان و دعوت شوندگان گردانیده شد.